فصل گرما عرق میریزی و شنا میکنی و آفتاب میگیری. توی این برنامه میخوام 5 تا از تابستونی ترین فیلم ها رو بهت معرفی کنم. جون میده که تو این روزا ببینیش. پس برو بریم تا داشته باشیم 5 تا از بهترین و باحالترین فیلم هایی که حال هوای تابستونی تو خودشون داره. خوش اومدید مووی دیلر. اگه میتونستی هر روز یه عروسی باحال کنار استخر وسط بیابون بگیری چیکار میکردی؟ این داستان فیلمیه که میخوام بهتون معرفی کنم. پالم اسپرینگز به کارگردانی مکس بارباکوف. داستان حول یه عروسی توی پالم اسپرینگ میگذره، همون جایی که اسم فیلم ازش میاد. همه چیز پر از رنگ و نور و موزیک و فضای تعطیلاتی و شاده. ولی وسط این تابستون رنگی رنگی یه حقیقت تلخ خوابیده. گیر کردن تو یه روز تکراری. حتی اگه اون روز به ظاهر خوشگل باشه، برات یه جهنم واقعی میشه. بازیگر اصلی فیلم آدام سندبرگه. چند وقت پیش یه ویدیو داشتیم راجع به چند تا فیلم حال خوب کن که این بالا میذارم. توی یکی از اون فیلم‌ها این آدام سندبرگ بازی میکرد. این بازیگر یه قیافه‌ای داره، یه جور دیوونه بامزه است. بازیگر نقش مقابلش کیه؟ خانم کریستین میلیوتی که الان خیلی معروف شده. توی سریال How I Met Your Mother توی فصل آخرش بازی داشت، ولی الان در کنار کالین فارل تو سریال پنگوئن خیلی خیلی معروف شده. اون زمانی که این فیلمو بازی میکرد خب اونقدر معروف نبودش. داستان هول و هوش این دو نفر میگذره. یه عروس و دوماد توی پالم اسپرینگز، یه هوای داغ گرم بیابونی ولی در کنار استخر. هر کاری که میکنن نمیتونن از اون روز کذایی خلاص بشن. هر دفعه که از خواب بلند میشن دوباره توی همون روزه. شما بودید چیکار میکردید؟ چیزی که پالم اسپرینگ رو خاص میکنه فقط اون پیچ و تاب زمانی نیست. فیلم داستان عاشقانه واقعی رو تعریف میکنه، درباره آدمایی که با همه بیخیالیشون درد دارن، رنج دارن. و از همه مهمتر تو همین فضای گرم تابستونی شخصیت‌ها انگار ماسکشون میفته، بی پرده حرف میزنن، گرمکاریاشون رو لو میدن، احساساتشون رو بیرون میریزن. اصلا انگار تابستون خودش داره بهشون فشار میاره که خودشون. در مورد جزئیاتش و فیلمبرداری و موزیکش و اینا حرف خاصی نمیزنم. فیلم خیلی باحال و سرگرم کننده است. یه جورایی تو فکرم فرو میرید و مهمتر از همه کلی بهتون خوش میگذره و حال میده توی این روزهای گرم تابستون. هرچی فیلم اول گرم ولی بامزه بود، فیلم دوم گرم ولی خشنه. Cold in July، سرما در جولای، به کارگردانی جیم میکل. یه تریلر نئونوار محشر با بازی مایکل سی هال، شخصیت اصلی سریال دکستر که یه ویدیو هم راجع به این سریال ساختیم، لینکش این بالا میذارم و اصلا خوبم استقبال نشد، برعکس خود سریال که خیلی خوب استقبال شده. فیلم با یه اتفاق ساده شروع میشه. مایکل سی هال نقش مرد آروم رو بازی میکنه که یه شب موقع دفاع از خونهش یه دزد رو میکشه، اما از اونجا به بعد ورق برمیگرده و خیلی اتفاقای عجیب غریبی میفته. فیلم خیلی زود نشونت میده که هیچ چیز اونجوری نیست که به نظر میرسه. یه دفعه وارد دنیایی میشی که پر از خشونته، پر از دروغ، پر از آدمایی که گذشتهشون تاریک‌تر از شب‌های تگزاسه. و اینجاست که شخصیت مکمل وارد میشه. بازی سم شپارد. این مرد که الان از بینمونم رفته فوق‌العاده تو این فیلم بازی میکنه و جدال بین این دو نفر یه فیلم خیلی پرقدرت، جذاب و خشن رو برامون درست می‌کنه. حالا چرا این فیلم توی این لیست اومده؟ به خاطر داستان جذابش که توی تگزاس داغ میگذره. اون گرمایی که بازیگرا دارن، اون عرقی که روی پیشونیشون نشسته، انگار به تویی که داری فیلمم میبینی منعکس میشه. اسم خیلی جالبی هم داره. تو گرمترین ماه سال سرما رو حس کنی. حالا این سرما چیه؟ توی فیلم میبینی. پایان خیلی جذابی هم داره و یکی از اون فیلمایی بود که قطعاً میخواستم جزو فیلمای تریلر بهتون معرفیش کنم، ولی گذاشتمش بین فیلمای تابستونی. چرا؟ چون خیلی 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 میچسبه توی تابستون. پس ببین و لذت ببر و کامنت بذار که خوشت اومده.
جزیره آفتابی، یه استخر آبی و یه هوای گرم و اینجا 4 شخصیت رو داریم که کم کم نقاب از چهره برمی‌دارن و خودشون رو نشون میدن. بله، A Bigger Splash، فیلمی به کارگردانی لوکا گوادانینو، کارگردان معروفی که مطمئناً ازش چند تا فیلم دیدید. I Am Love، Call Me By Your Name، بازسازی فیلم سوسپریا که هر سه تا فیلم‌های خیلی خیلی خوبیه. فیلم داستان زنیه به نام ماریان که یه ستاره راک معروفه که بعد از یه عمل جراحی روی حنجره‌اش رفته به جزیره دنج تو جنوب ایتالیا تا با دوست پسرش استراحت کنه و ریکاوری کنه. این نقش رو تیلدا سوینتون بازی میکنه. همه چی آرومه تا اینکه یکی از مهمونا از راه میرسه. بله، هری، همسر سابق این ماریان، یه مرد پر انرژی، پر حرف، پر شر و شور که نقشش رو رالف فاینز اینجا بازی میکنه و این نقش رو با چنان دیوانگی بازی میکنه که نمیتونی نگاه از روش برداری. در کنار رالف فاینز دوست دخترش هم هست با بازی داکوتا جانسون و بین این 4 شخصیت خیلی اتفاقا میفته. فیلم از بیرون ممکنه شبیه یه درام اروتیک هنری باشه، ولی چیزی که باعث میشه بیگر اسپلش بمونه تو ذهنمون اون حس تشویشیه که توی تابستون آرومش جریان داره. تابستون اینجا نه فقط یه فصل بلکه یه عامل محرکه. گرما باعث میشه آدما کم طاقت شن، باعث میشه حرفایی زده شه که نباید، نگاه‌های رد و بدل بشه که معمولاً نمیشه. انگار که تابستون شخصیت 5م فیلمه. You're obscene. Everyone's obscene. That's the whole point. یه نکته مهم، فیلم الهام گرفته از فیلم خیلی معروفیه به نام استخر که در سال 1969 ساخته شده با بازی آلن دلون و رومی اشنایدر. یکی از نکات خیلی خیلی مهمی که توی این فیلم هست بازی رالف فاینزه. واقعا انگار شیریه که از قفس زده بیرون. عجیب غریب توی این نقش خوب بازی میکنه. بقیه شخصیت‌ها هم خیلی خوب هستن و اون گرما و اون حس جنوب ایتالیا فوق‌العاده تو فیلم عالی از آب در اومده. بهتون پیشنهاد میدم این فیلم رو با پارتنرتون ببینید. خیلی بهتون خوش میگذره. پس A Bigger Splash فیلم 3 ماست به کارگردانی لوکا گوادانینو. خب از اون لوکا به این لوکا. بله، یه انیمیشن به نام لوکا، تابستونی ترین انیمیشن پیکسار به کارگردانی انریکو کاساروسا. داستان درباره یه پسر کوچولوی دریایی به اسم لوکا، یه موجود عجیب و غریب که زیر دریا زندگی میکنه ولی وقتی از آب بیرون میاد شکل یه انسان رو میگیره. با دوست جدیدش آلبرتو که اونم یه پسر دریایی دیگه است کم کم کشف میکنن که دنیای آدما با همه چیزای ترسناک و ممنوعش چقدر میتونه جذاب و خنده‌دار و پرماجرا باشه. هدفشون چیه؟ شرکت توی مسابقه سگانه که جایزش یه اسکوتر وسپاه. بله، همین. به تمام معنا میخوان بچگی کنن. کجا؟ توی جنوب ایتالیا، توی دهکده و رنگ رنگ رنگ. نمیدونم توی این انیمیشن چقدر زیباست و چقدر میتونید رنگ ببینید، چقدر حال خوب و چقدر نوستالژی کودکیتون و رابطتون با دوستایی که شاید سالهاست ازشون خبر ندارید و کلی حال خوب، اتفاق خوب. یه مثلث عشقی هم اون وسط در جریانه. مثل همه انیمیشن های پیکسار خیلی ساده است، خیلی حال خوب کنه و مهمتر از همه تابستونی ترینشه. پس این فیلم رو ببینید، کنار کوچولوها، دوستا، آشنا و کلی بخندید. حالشو ببینید. ما از نمره 10 یه 3. بله، این اولین جمله‌ایه که توی فیلم Way Back گفته میشه. فیلم به کارگردانی نت فکسون و جیم راش که 2 تا کمدین و نویسندن ساخته شده. این جمله رو کی میگه؟ مردی که با مادر یه پسر 14 ساله زندگی میکنه و این جمله رو به این پسر 14 ساله خجالتی میگه که همین جوریش اعتماد به نفسش زیر صفر. و اینجا با یه داستان شخصی یه تابستون معمولی رو تبدیل کردن به یه قصه موندگار. فیلم داستان دانکن رو روایت میکنه، پسری که قراره تابستون رو با مامانش و دوست پسر اون توی خونه ساحلی بگذرونن. یه محیط جدید، آدمای غریبه و پسری که همه چیز و همه کس براش ناآشناست. ولی اون کم کم توی پارک آبی محلی به نام واترویز، جایی که بچه‌ها میان و خنک میشن و آب بازی میکنن،
با مردی به اسم اوون آشنا میشه، کسی که مدیر این پارک بیقانون و بامزه است. نقشش کی بازی میکنه؟ سم راکول و واقعا یکی از بهترین نقش آفرینی‌های کارنامه‌شه. یه آدم بی‌قید، شوخ‌طبع ولی مهربون که کم کم تبدیل میشه به همون الگویی که دانکن تو زندگیش نداشته. همونجوری که بهتون گفتم اعتماد به نفس هیچ، خواهر برادری هم نداره و دوست پسر مادرش هم از در و دیوار بهش تیکه میندازه و اصلا نمیذاره که این پسر درست زندگی بکنه. نقل مکانشون به اون شهر و آشناییش با این مرد که نقششو سام راکول به بهترین شکل ممکن بازی میکنه براتون یه فیلم فوق‌العاده مفرح و آموزنده میسازه. اینی که شاید دورترین کسی که تو ذهنمون داشته باشیم بشه بهترین رفیقمون، بشه محرم اسرارمون، بشه کسی که میتونه راه زندگیمون رو بهمون نشون بده و توی این فیلم بشه اون پدری که این پسر انگار هیچ موقع نداشته. در این بین فضای اون شهر و مخصوصا اون پارک آبی یه فضای تابستونی خیلی باحاله، خیلی خیلی باحال. مطمئنم با دیدن این فیلم کلی کیف میکنید. پس وی بک محصول 2013 پنجمین فیلم ما بود، پنجمین فیلم تابستونی ما. شما به من بگید کدوم یک از این فیلم ها رو دیده بودید؟ کدوم یکیشون تابستونی تره؟ و به هم معرفی کنید فیلم های تابستونی دیگه ای که شما دیدید و شاید من نمیشناسم. مثل همیشه خودتون که میدونید معرفی به دوستان، زدن اون زنگوله، لایک، سابسکرایب و کامنت هایی که میذارید خیلی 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 به من کمک میکنه تا این خانواده بزرگتر بشه، تا ما بیشتر دیده بشیم. پس تا برنامه بعد.